خب ابتدا محدوده تزریقمون رو با مارکر علامت گذاری میکنیم. این محدوده رو چطور مشخص میکنیم؟ با توجه به پاسخ تست مینور بیمار یا محدوده رویش مو. تست های مختلفی در این زمینه هست که معروف ترینش تست مینور هست که اگر میخواین باش آشنایی داشته باشین توی یکی از ویدیوهای کوتاه ما در بخش شورت ویدیوها هستش. بعد از اینکه محدوده رو مشخص کردیم، در داخل محدوده فاصله های تزریق رو مشخص میکنیم که فاصله های تزریق ما حدود 1.5 تا 2 سانت هستش. برای افرادی که در واقع تعریقشون در تمام فصل‌های سال هستش یا تعریق زیادی دارن، کل ناحیه رو، کل نقطه گذاری هامون رو میتونیم تزریق کنیم. اما برای افرادی که برای بار اول هست که تزریق انجام میدن و یا افرادی که تعریق هاشون به صورت فصلی هست، این نقاط رو به صورت یکی در میون تزریق انجام میدیم که تمام نقاط رو به صورت کامل محدوده رو بلاک نکنیم. قبلا هم گفتم اگر که با رقیق سازی بوتاکس تعریق آشنایی ندارید و نحوه تست ها، از فیلم کوتاهی که توی قسمت شورت ویدیو هست استفاده کنید. خب تزریقاتمون رو به صورت اینترادرمال سطحی انجام میدیم با زاویه 45 درجه. تزریقات کاملا سطحی هستش و به هیچ عنوان عمقی تزریق نمی کنیم. میزان تزریقمون در این ناحیه ها در هر نقطه معادل 2 تا 3 واحد بوتاکس و در واقع از روی سرنگ انسولین بخوایم بخونیمش معادل 2 تا 3 خط ریز سرنگ انسولین خواهد بود. این نکته رو توجه داشته باشید که تزریق در هر ناحیه، در هر سمت بیمار در واقع بیشتر از 50 الی 150 واحد نباید باشه. با توجه به نوع بوتاکسی که برای تزریق انتخاب کردیم، واحدمون رو انتخاب میکنیم که میتونه 50 یا عرض کردم 150 واحد باشه. برای بلاک در واقع ناحیه میتونیم از پماد زایلاپی استفاده کنیم که از نیم ساعت قبل ناحیه رو با پماد زایلاپی آغشته میکنیم و یا اینکه قبل از تزریق از کمپرس سرد استفاده کنیم که خود کمپرس سرد باعث کاهش درد ناحیه و درد هنگام تزریق میشه. برخلاف بوتاکس صورت که پوزیشن افراد برای تزریق بوتاکس صورت به صورت نشسته یا نیمه نشسته است، برای افرادی که برای تزریق بوتاکس تعریق مراجعه میکنن پوزیشن میتونه به صورت خوابیده و یا به صورت نشسته باشه. فرقی نمیکنه در نوع تزریق ما، اما برای بیمار با توجه به اینکه کدوم پوزیشن بیمار رو در واقع مراجعه کننده رو دچار استرس کمتری میکنه، اون پوزیشن رو براش انتخاب میکنیم. از نکاتی که قبل و بعد از تزریق برای بیمار باید توضیح داده بشه، از جمله قبل از اینکه مراجعه کنه از شب قبلش و نهایت از 6 ساعت قبلش شیو رو انجام بده، ترجیحاً شیوش رو با تیغ یا ژیلت انجام بده که التهاب کمتری در ناحیه ایجاد بشه. استفاده از در واقع کرم های لایه بردار یا موبر یا استفاده از اپیلاسیون ناحیه رو دچار التهاب میکنه یا فولیکولیت میکنه و با تزریق ما ممکنه بیمار دچار اینفکشن در ناحیه تزریق بشه. مراقبت های بعد از تزریق رو برای مراجعه کننده به صورت شفاهی و همچنین به صورت کتبی توضیح خواهیم داد. اولین نکته‌ای که باید در نظر بگیرن که در 24 ساعت اول حمام نمیرن و از شوینده ها استفاده نمی کنن. تا 48 الی 72 ساعت اول استفاده از کرم های دئودورانت، افتر شیو ها و اسپری های زیر بغل ممنوعه. اگر حین تزریقمون از سیف بودن تزریقمون و استریل بودن ناحیه مطمئن نیستیم، برای بیمار ترجیحاً آنتیبیوتیک تجویز میکنیم که شامل سفالکسین 500 به مدت 5 روز و هر 6 ساعت خواهد بود. برای کاهش درد بعد از تزریق میتونیم از کمپرس سرد استفاده کنیم که علاوه بر کاهش درد تزریق و کاهش التهاب محل تزریقمون
باعث میشه بوتاکس در اون ناحیه محدود بشه و به ناحیه‌های اطراف تزریق انتشار پیدا نکنه. کانال ما رو سابسکرایب کنید و از آموزش‌های بروز ما استفاده کنید.